با درود به شما بینندگان عزیز، با زنگ سلامت 220 در خدمتتون هستم و امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خیلی ممنون بابت نظرات و پیشنهاداتی که در رابطه با یکی دو تا برنامه قبلی ارائه دادین و بنده حتما به یکی دو تا سوالم که بود در برنامه‌های آتی جواب میدم و امیدوارم که از این برنامه‌ها بهترین استفاده را ببرید. خب همینجوری که شاهد هستیم در طی این یکی دو هفته اخیر شاهد مشکلات و مسائل زیادی در کشورمون بودیم، مخصوصا سانحه هوایی هواپیمای اوکراین که جان 176 نفر را گرفت و بنده هم از همینجا به نوبه خودم و همکاران به همه بازماندگان تسلیت عرض می کنم و امیدوارم که ما را هم در غمتون شریک بدونید و آرزوی روزی را دارم که تمام این جزئیات بیرون بیاد و ببینیم مقصر اصلی کی بوده و به چه دلیل این تعداد افراد جانشون رو از دست دادن. متاسفانه در کشور ما در طی این چند دهه هر وقت یه مشکلی پیش میاد، حالا یا سیل یا زلزله یا طوفان یا آتش سوزی، متوجه میشیم که به خاطر عدم مدیریت خوب و عدم مسئولین دلسوز و عدم بودجه کافی، عدم پیشبینی های لازم، اگه هم کسانی پیدا میشن که به یه سری از مردم کمک بکنن، یه هفته 10 روز بعدش میرسن سر سانحه. به عنوان مثال میبینیم که رئیس جمهور ما 10 روز بعدش تازه میره سیستان و بلوچستان بازدید میکنه. مهم در این اتفاقات که همه برمیگردن به اون مسائل پابلیک هلث و سلامت عمومی جامعه که چندین برنامه در مورد اون داشتیم، اینه که مسئولین در همون 24 ساعت اول به اونجا برسن. اگه هلیکوپتری لازمه در همون 24 ساعت اول به اونجا برسه، نه اینکه تو سیستان بلوچستان سیل اومده بود اون همه مردم روی درخت‌ها وای میستادن تا چندین ساعت، 5 تا هلیکوپتر یه هفته بعد به اونجا رسیدن. ولی جالب اینجاست که در همه این سوانح همه شماها دیدین، حتی بین همکاران هم گروه‌های مختلف می‌بینیم که داوطلبین مردمی بیشتر از دولت ما کمک میکنن به این آسیب دیده ها. در همه سیل و زلزله اینا دیدیم کمک هایی که 4 تا همکار پزشکی و جامعه توانبخشی جمع میکنن و میفرستن، در خیلی از وقتها بیشتر ارزش داره و به دست افراد اصلی میرسه تا اینکه یه دولت. ولی در صورتی که خب به همین اتفاقات نگاه بکنیم در کشورهای دیگه هم پیش میاد. به عنوان مثال در استرالیا هم 1 ماه آتش سوزی بود، ولی دولت تمام امکانات را در حد توان آماده بود و در حد توان به اینا کمک کردن. وای نستادن 1 ماه بعدش برن سراغ آتش زده ها و ببینن که حالا خونهشون چی شده، آب خوردنی دارن یا ندارن. در صورتی که در کشور ما متاسفانه به خاطر عدم کفایت، عدم مدیریت و عدم برنامه‌ریزی و عدم پیشبینی و عدم دلسوزی، هممون میدونیم که این مسئولین دلی برای کشور و مردم ما نمیسوزن و به فکر خودشون هستن و به همین خاطر جامعه توانبخشی و جامعه پزشکی ما هم پیشرفتی نکرده. اگه شما به این 40 سال نگاه بکنید، کدوم وزیر بهداشت ما اومد یک طرح استاندارد و با کیفیت ارائه داد و آنو اجرا کرد به طور کامل؟ در واقع سیستم سلامت ما، بارها گفتم، به یک مدل من درآوردی ایرانی داره اداره میشه و به خاطر همونه که یک مریض کمردرد به عنوان مثال بایستی در چند جا MRI بگیره، در چند دفعه آزمایش خون بده، پیش 10 ها دکتر بره و نتیجه نگیره، در صورتی که تمام اینا با مدیریت و برنامه‌ریزی خوب میتونست به جایی برسه که مریض مسیرش مشخص بشه. برفرض در این کشورها اروپایی وقتی یکی کمر درد میگیره یا زانو درد میگیره، مسیر مشخصه، میره پیش دکتر خانواده‌اش، اونجا معرفی میشه به اسپشیالیست اگه نیاز باشه، اسپشیالیست اگه نیاز باشه MRI میگیره، آزمایش خون میگیره و اگه نیاز باشه میفرستن فیزیوتراپی یا نیاز باشه میفرستن برای جراحی و یا هر اپروچ دیگه ای. ولی یه نفر که کمر درد میگیره در کشور ما 10 ها جا بایستی دور بزنه، اونی که یعنی بی سر و ته همه سیستم. اینم جز به خاطر عدم مدیریت و عدم برنامه‌ریزی و عدم دلسوزی نیست. پس امیدوارم که مسئولین ما این مسئولیتاشون رو ول کنن، بسپارن به افرادی که دلسوزن. و یه نکته هم که میخوام در پایان مقدمه اشاره بکنم، ما ایرانی‌ها به جایی رسیدیم که بایستی هر رودرواسی و
ترس و واهمه را بذاریم کنار و عقاید خودمون رو به طور واضح بیان بکنیم. متاسفانه این رژیم با وحشت و رعب و مشکلات زیادی که برای مردم به وجود آورده، تمام مردم رو تقریبا به طور 24 ساعت جاسوسی میکنه و کنترل میکنه و سازمان اطلاعات و کجا، یعنی هیچ خانواده‌ای، هیچ مدرسه‌ای، هیچ اداره‌ای، هیچ گروهی نیست که از اینا در امان مونده باشه. هنرمندا رو با فشار میارن، ازشون تهدید میکنن، ازشون رضایتنامه بگیرن، نمیدونم بر علیه این بر علیه اون یا به نفع این حرف بزنن. ما بایستی به جای رسیدیم که دیگه تمام این موضوعات رو کنار بذاریم و برای آزادی ایران و برای ارتقای سلامت و برای ارتقای استانداردها در کشورمان کار کنیم، چرا که تالنت داریم، افراد داریم، علم داریم، استعداد داریم، ولی مدیریت دست یک سری افراد بی سواد و بی عرضه افتاده متاسفانه و هیچ دلی برای ایران و هموطنیشون نمیسوزنن و فقط خودشون و افراد و اون دایره اطرافیشون رو میبینن. پس امیدوارم که همکاران عزیز در تمام شاخه‌های نظام سلامت ما به خودشون بیان، دیگه ترس و واهمه رو کنار بذارن و اقدامی هر چند کوچک در جهت آزادی و ارتقای استاندارد سلامت در ایران با همدیگه داشته باشیم. خب با این مقدمه میخوام بریم به سراغ برنامه این هفته که عرضم به حضورتون در رابطه با کمردردها یه سری برنامه‌های خوبی رو برای شما شروع میکنم و همونجوری که باز بارها گفتم کسانی که کمردرد دارن اگه اطلاعات بیشتری میخواین میتونیم به برنامه‌های قبلی ما که همه آرشیو هست رجوع بکنید. همونجوری که دیدیم اون برنامه‌ها بیشتر تئوری بود و در این برنامه‌ها بیشتر کار عملی رو نشون میدم. پس بنده قبل از اینکه بیشتر به مسائل تئوری بپردازم میخوام به سری نکات تکنیکی و عملی که برای شما مفید باشه اشاره بکنم. خب امروز در رابطه با یه کمردردی میخوام صحبت بکنم که در واقع در فاز حاد هستیم یا اکوت لو بک پین. در واقع فرض میکنیم یه نفر، حالا فرق نمیکنه یا سیاتیک باشه یا دیسک باشه یا مایچه و کرمپ مایچه باشه، فرض میکنیم یه نفر با کمردرد خیلی شدید یا 2 روز قبل گرفته یا 1 هفته قبل در همون چند روز اول هست و یا یه نفر جراحی کرده بعد کمردرد شدید و رو تخت بیمارستانه. پس ما میایم یه سری تمرینای نشون میدیم که برای این افراد مفید باشه که میتونه شامل سیاتیک، شامل بالجینگ دیسک باشه، هر مشکلی که داشته باشه. پس برای اینکه حالا اگه احیانا فرصت نشد، برای اینکه یک مقدمه برای بینندگان جدید میخوام بگم، تمرین در این برنامه نشون بدم، در برنامه بعدی این تمرین رو حتما نشون میدیم و به دوستا و آشناهاتون هم معرفی بکنید لطفا. خب ببینید همینجوری که میبینیم این اسکلت بدن رو اگه نگاه بکنیم از بغل میبینیم که کمر یه قوسی اینجا داره، از بغل قشنگ دیده میشه، بعد یه قوس بالای کمر و یه قوسی هم در گردن داریم. دلیل هم که قوس در بدن داریم به خاطر اینکه نیروها رو وارد بکنه. ببینید اینجا این 2 تا استخوان لگنه و اینم دنبالچه است که تمام نیروهایی که از بالا به کمر وارد میشه، به بالا تنه، در نهایت میاد به این قسمت و به همین خاطر چون مرتب تحت فشاره و مرکز ثقل و مرکز جاذبه بدنم هست، به خاطر همین فشارهای خیلی زیادی وارد میشه به بدن. خب از اون ور اگه نگاه بکنیم میبینیم که این کانال ستون فقرات میاد به پایین تا پایین کمر و از هر لولی یک دونه شاخه عصب میاد بیرون که این 5-6 تا شاخه عصب این قسمت با هم عصب سیاتیک میسازن که از اینجا قشنگ میره به پا و مایچه های پا را عصب میبره، پیام میبره میاره. منتها به خاطر فشارهایی که در این ناحیه جمع میشه و برای هر فعالیت ما اینجا لازم داریم، در بعضی مواقع یا این مایچه هایی که اینجا هستن آسیب میبینن یا خود این مفصل ساکروایلیاک جوینت آسیب میبینه که میتونه خیلی درد شارپ و شدیدی داشته باشه، یا در بعضی مواقع این فاسد جوینت ها که اینجا میبینید آسیب میبینن یا بلاک میشن به خاطر خشکی بافت های این ناحیه و یا در بعضی مواقع به خاطر مسائل ژنتیکی که یک پا بالاتر از اونی که باشه که اینجا باید قرینه و سیمتریک باشه در یک سری افراد بالا و پایینه و یا در یک سری بیماری هایی که
اینفلاماتوری دیزیز هستن، مثل بیماری‌های مختلف آرترایتیس و غیره و یا اسپاندیلیز آرترایتیس، و یا در یه سری از مواقع به خاطر فشار زیاد این دیسک میزنه بیرون. حالا توی اینه که من نشون بدم، این دیسکی که ببینید این دیسک بین موره هاست، یه اندازه یک کوین، یک سکه بزرگه و قطرش هم تقریبا حدود نیم سانت تا 1 سانت از دو طرف فرق میکنه. فشار که زیاد به این بیاد، این دیسک که کارش در واقع تحمل بار نیست، انتقال نیروست و مثل یک فنر اینجا کار میکنه، نمیتونه نیرو تحمل بکنه و این قسمت داخلی دیسک میزنه بیرون و این قسمت بیرونیش هم از اینجا پاره میشه، مثل این میزنه بیرون. و وقتی که این فشار زیاد باشه به این عصبی که اینجاست، بس که داره تو کدوم لول باشه، تو هر کدوم میتونه پیش بیاد، موقع حرکت های پا، دست، بالاتنه، میتونه این دیسکی که زده بیرون به این عصبی که میاد و میره به پا، بس که داره کدوم لول باشه، در یک جای مختلف پا حس میکنیم، میتونه فشارهای خیلی زیادی ایجاد بکنه، درد خیلی شدیدی ایجاد میکنه که قشنگ میره تا پایین پا و خیلی درد شدیدیه. ولی با همون درد شدید هم باز میتونیم خیلی تکنیک‌ها و تمرین‌های فیزیوتراپی رو انجام بدیم که براتون نشون میدم. یا در یه سری از مواقع اینقدر این دیسک زدگی بیرون زیاده، یا 1-2 تا لول بعضی وقتا دیسک میزنه بیرون که دیگه دکتر تصمیم میگیره جراحی بکنه، که بعد جراحی باز به فیزیوتراپی نیاز داریم. و در خیلی از مواقع هم این دیسک‌ها بینندگان عزیز دیگه احتیاج به جراحی نداریم، چون همین دیسک هم یه بافت زنده است. اگه باهاش خوب مدارا بشه و تکنیک‌های خوبی بهش داده بشه، میتونه ترمیم پیدا بکنه. به همین خاطر از شماهایی که اگه احیانا دیسک شدید دارید و تو پاتون میزنه و غیره، بازم نبایستی زیاد نگران باشین و سریع به دنبال جراحی باشین. در یه سری از مواقع این کانال باریک میشه که از اینجا نخاع میره تو و استنوزیس میگن که تنگی کانال نخاع به اصطلاح معروف. پس در همه این مواقع، حالا چه جراحی کردین چه جراحی نکردین یا نمیخواین بکنین، فیزیوتراپی و تمرین‌ها و تکنیک‌های فیزیوتراپی خیلی مؤثرن که یه سریشون رو برای شما نشون میدم که امیدوارم مورد استفاده قرار بگیره. پس همینجوری که میبینین 10 ها بیماری در این ناحیه کمر میتونه به وجود بیاد که فرض برای میگیریم در این جلسه اول که شما بیشترین درد داری و نه میتونی زیاد راه بری، نه میتونی کارهای روزانه رو انجام بدی، سر کارم نمیری و یا خدای نکرده در بیمارستان هستی به خاطر کمر درد شدید یا جراحی یا عدم جراحی و فقط رو تخت این 1-2 هفته. حالا یه سری تمرین‌ها برای روی تخت به شما نشون میدیم، چرا که شواهد و تحقیقات نشون داده که حتی در بدترین درد کمر میشه ساعتها تمرین انجام داد بدونی که مشکلی برای کمر شما به وجود بیارن یا دردتون رو زیاد بکنن. خب برای اینکه کمتر به این مسائل تئوری بپردازیم و بیشتر عملی نشون میدیم، من از همکارم میخوام که بیان روی تخت و یه سری تمرین‌ها رو برای شما نشون بدیم. خب فرض میکنیم که این نفر کمردرد شدید داره و رو تخت دراز کشیده و برای اینکه اگه تمرین و حرکت نداشته باشیم بدن ما هی خشکتر و سفت‌تر میشه و علاوه بر اون دردها و ناراحتی‌هایی که بیشتر میشن، خود عدم حرکت باعث 10 ها مشکل میشه. هم مایچه‌های پا خیلی ضعیف میشن، مایچه‌های دست بالاتنه میخوان ضعیف میشن، مایچه‌های ناحیه شکم و کمر ضعیف میشن به خاطر حرکت و از یک طرف دیگه هم کلی عدم حرکت کلی مشکلات دیگه مثل ناراحتی‌های معده و هضم غذا و اینا پیش میاره، فشار خون و همه چیز تحت تاثیر قرار میگیره به خاطر عدم حرکتی که یه نفر اینجوری رو تخت دراز بکشه. حتی بنده دیدم کسی که 2-3 روز تو تخت دراز کشیده 10 ها مشکل پیدا کرده که اینا رو براتون میگم و تحقیقاتم ثابت کرده. خب برای اینکه این نفر الان حتی بخواد بچرخه کمرش درد میکنه، بخواد پاشه بشینه کمرش درد میکنه، که خیلی مسائل جزئیاتی هست که همکاران پرستار و فیزیوتراپیست‌ها در بیمارستان به شما ارائه میدن. من در اینجا فقط میخوام تمرین‌ها رو انجام بدیم که برای کمر هیچ دردسری و مشکلی ایجاد نمیکنن ولی برای سلامتی و رکاوری شما خیلی اهمیت دارن. برای این کارم از یه تمرین خیلی ساده شروع میکنیم که به عنوان مثال میتونید از مچ پاتون شروع بکنید. خیلی راحت 2 تا مچ پا رو بدیم پایین و بالا. خیلی راحت اینو 15-20 دفعه حتی 30 دفعه
حتی اگه تونستین 2-3 دفعه در روز این حرکت رو شما انجام میدین. این الان 10 ها فایده داره. گردش خونی که در پاهای شما به خاطر چند روز خوابیدن روی تخت ضعیف شده، غیر فعالیتش کم شده را فعال میکنه، باعث پیشگیری از تورم و ورم کردن میشه و گردش خون شما رو فعال میکنه و قلب شما بهتر کار میکنه. کریان پلیز. یکی بعدی، 2 تا مچ پاتون رو میبرین بیرون و داخل خیلی راحت. این حرکت هم باعث میشه که خشکی و تورم از مفاصل شما پیشگیری بشه و 10 ها فایده دیگه. یکی بعدی که خیلی برای این شرایط خیلی مفیده، خیلی راحت میتونید یه پا را خم بکنید و راست بکنید. معمولا در این شرایط اولیه بالا آوردن پا برای یه نفر خیلی سخته و درد داره تو کمر، مخصوصا از 30-40 درجه که رد بکنی پا را، این درد شدید میاد به ناحیه کمر. به همون خاطر یه پا صاف رو زمین خوابیده، یکی بعدی رو یواش، حتی اگه قدرت پاتون هم ضعیف بود، رو زمین روی تخت میکشید. یه جورابی چیزی میتونید پاتون باشه که خیلی راحت سر بخوره، یا یه چیزای خاصی هست که میتونید از اون استفاده بکنید و همین منوال. بعد 20 دفعه تکرار میکنید. به عنوان مثال یه پای دیگر رو باز خم و راست میکنید. خیلی مفید و بدون هیچ مشکلی برای کمر شما. یکی دیگه که خیلی خوبه، thank you، این مایچه پاتون رو سفت بکنید. squeeze your muscle، عالی، و شل کن. سفت میکنی، شل میکنی. دیگه این همکار من فارسی یاد گرفته. خیلی خوب. یا اگه اینو نتونستین انجام بدین، یه حوله چیزی میذارین زیر پاتون، زیر زانوتون، حالا زانوتون به پایین فشار بده. عالی. تمام اینا انقدر تأثیر داره برای مایچه های شما. مایچه همین که منقبض منبسط بشه ضعیف نمیشه، یعنی جلوگیری میکنه از ضعیف شدنش. و 2 تا را میتونه همزمان فشار بدین به پایین و شل بکنید. یا یه تمرین دیگه که خیلی خوبه، به عنوان مثال یک وسیله حوله چیزی میذارین لای پاتون و فشار بده النا به داخل، اینساید. خب یه دستمالی حوله بالشتکی یا یه نفر دستشو میذاره اینجا. البته همکاران فیزیوتراپیست تو بخش‌های مختلف فیزیو میان و به این کمک‌ها رو به شما انجام میدن، ولی برای کسی که تو خونه برفرض خوابیده و فکر میکنه با اون استراحت کمرش خوب میشه، اشتباه میکنید، کمر شما بدتر میشه. ولی با همین 4 تا تمرین به این سادگی میتونید اثرات خیلی خوبی داشته باشین. یا یه نفر دستشو میذاره قشنگ بغل پاتون و حالا میخواد که فشار بدیم به بیرون. فشار بده النا، آفرین. این باز 100% سیفه، هیچ مشکلی برای کمردرد شدید شما ایجاد نمیکنه، ولی خیلی مزایا داره. و یا از این حالت دوباره میگیرین و به داخل فشار میدین. هر کدوم از اینا رو 3-4 دفعه تکرار میکنید. این تمرین آیزومتریک هست، در واقع حرکت نمیدی ولی این مایچه ها را فعالیت بهش میدی. خیلی مؤثره. یا اگه یه نفر کمکی داشتیم با مناسب، البته اینا رو که بنده به شما میگم انجام بدین تو خونه، سعی نکنید که بیش از حد فشار بیارید و با فشار زیاد نیست، به اندازه نیرویی که ما به یک بافت آسیب دیده و یا به سایر بافت وارد میکنیم. تمرین دیگه که خیلی خوبه براتون در این فاز حاد بیماری کمر، این پا رو یکی میگیره، حالا بکش به اونور النا، آفرین. خیلی راحت یه مقدار کمی مقاومت به این مچ پا میدیم و اون پاشو میکشه به طرف باسن و برعکس به بالا. حالا آفرین، هول بده. یک مقدار کم مقاومت میدین، زیاد ندین و پای دیگه رو الی آخر. تمرینه دیگه که خیلی خوبه برای دستا، حالا دستاتو بیار بالا النا، میتونید اگه خواستین بیاین بشینید در این حالت، برفرض تو تخت یا خونه نشستین. خب خیلی وقتا میشینید، نمیتونید تمام روز دراز بکشین که. در این حالت دستاتو میذاری رو سینه، خیلی راحت یک کم کمرتو میچرخونی به چپ و راست که باز خودش باعث میشه فشاری که در این قسمت بالای کمر شما جمع شده بیش از حد نشه و مشکلات دیگه ایجاد نکنه. و هیچ ضرری هم برای الان پایین کمر تقریبا تکان چندانی نمیخوره. و از اینم دقت کنید که بیماران عزیز یا بینندگان عزیز، شمایی که کمر درد شدید داری، مجبوری بالاخره دستشویی بری بیای، یا پا میشی از تختت میری
رو مبل بشینی یه دقیقه بیایی. پس این فعالیت ها در مقایسه با اون پا شدن نشستن از رو تخت در واقع صفر. مقدار فشار اصلی تو این فعالیت های روزانه از حموم کردن و دستشویی رفتن و رو مبل نشستن و خوابیدنه که فشار به بدن میاد. ولی این فشارها با خیلی این تمرین‌ها با فشار خیلی کم به ناحیه کمر هستن. خب یکی بعدی، دستاتو بیار بالا و پایین قشنگ، بالاتر بالاتر، آفرین، عالی. خب همینو میتونید برفرض 50 دفعه تکرار بکنید در روز. شما یکی کمردرد شدید داری و هیچ حرکتی نمیتونی بکنی یا جراحی کردی، برای اینکه تمام بافتای شونه و دست و اینا رو فعال میکنه. یکی بعدی، قیچی میزنید با دستاتون، خیلی راحت هر کدوم از اینا رو 20 دفعه میتونید تکرار بکنید. نفس عمیق بکشید، نفس بکش النا، نفس، آفرین، خیلی عالی. و یکی بعدی، از این جهت میبریم بالا و پایین، آفرین. خب پس ببینید با همین دستا شما میتونید نیم ساعت تمرین انجام بدین که از اونور باعث میشه سلامتی عمومی شما به خطر نیفته و از اونورم باعث میشه که یکم روحیتون بهتر بشه، چون سکوت مطلق و استراحت مطلق به هیچ وجه برای شما خوب نیست. یکی بعدی، شونه هاتو میچرخونی در این حالتی که رو تخت نشستین و هیچ کاری نمیتونین بکنین. خیلی تمرین خوبیه، 10 ها مفصل الان اینجا من میتونم نشون بدم برای شما. الان این مفصل اینجا، این یکی، بعد ارزم بهتون این یکی، بعد از پشت سر باز تمام این مفاصل، این استخوان شونه شما، تمام اینا با همین چرخشی که الان میده به شونش فعالیت دارن و حرکت میکنن و باعث پیشگیری از 10 ها مشکل میشه. حالا برای گردنتون خیلی راحت چپ ببرین، راست بیارید. تمام اینا رو هر کدوم 15 دفعه یا 2 تا 15 تا بر مبنای حال روزتون نگاه کنید، چون اینجا برای عموم من دارم میگم، نمیام نسخه بپیچم که شما 10 دفعه انجام بده یا نه. خیلی بر مبنای حالتون اندازه کافی انجام. یکی بعدی، چونه به چپ و راست و جلو عقب و چرخشی میتونید چند دفعه انجام بدین و یه چند تا کششی باز بعدش انجام بدین. این کششی رو میاری، بکش جلو بکش جلو بکش جلو، آفرین. یه کم یواش تا جایی که دردتون اجازه میده میایین جلو میایین جلو میایین جلو، آفرین. حالا دستاتون رو بذارین رو پاهاتون که بعدی یواش بیاین جلو با کش بیارین. و اگه خواستین تمرینای اضافه تری انجام بدین، باز برفرض میتونید یه 2 تا وزنه به دستتون بگیرید، یه چند تا وزنه برای دستاتون انجام بدین که تمرین و فعالیت حرکتی پیشگیری بکنه از 10 ها مشکل و بیماری دیگه. یکی بعدی اینو میکشید به این ور که تمام خستگی ناحیه شونه شما رو در میاره و باعث خیلی اثرات خوبی میشه. و همینجوری باز یکی بعدی دستا رو سینه میذاریم میکشین عقب. پس ببینید من الان اگه بخوام بگم، تازه هنوز تمرین مقاومتی رو نشون ندادم، برای یه نفر که رو تخته میتونیم تا چند ساعت تمرین بدیم، ولی بر مبنای اون شرایط و اون بیمار و اون حال روز اون نفر 5 تا 6 تا 10 تا تمرین در روز انجام میده و تمام اینایی هم که الان نشون دادیم برای شما به نظر من کافی و عالی هستن. پس امیدوارم که این تمرین‌ها رو در حالت کمردردهای خیلی شدید و یا فاز اول کمردردهای حاد انجام بدین که در برنامه بعدی همینجوری میریم بالا در شرایط مختلف تمرین رو نشون میدم. خب در اینجا به آخر برنامه رسیدیم. برای شما عزیزان آرزوی سلامتی و تندرستی دارم و امیدوارم که ایام شاد و خبرهای خوبی رو در آینده از داخل کشورمون بشنویم. تا برنامه بعد و هفته بعد، روزگار خوش، خدا نگهدار.